خانه‌هایی که درس قرآن میشود این را بر این مردم پخش میکنند و نشر می‌رسانند. حالا فعلا که میبینین ما دست خود را پنهان کردیم که جالی هم به چشمان ما انداختیم، پوزبان بند کردیم به خاطر فتنه دنیا. ها زنهایی هستند که از بی‌حجابی و از بی‌عزتی و از فساد خوششان نمیآید. کمی مغزشان خراب میشه. در مدرسه قسمی است که اگه چند وقت رفتی باز کمی دیونا رقم میشی. چرا در وطن ما، چرا در سر دخترای ما، از برای خدا تا چه وقت؟ Kunduz, northern Afghanistan. It's the 5th largest city in the country, home to more than 300,000 people. It was once a Taliban stronghold. You come from a history where women were deprived of the basic rights, including going to visit a doctor, going to see, of course education was prohibited. Even for shopping, women were not allowed. Today, particularly in the towns and cities, women can go outside without their husbands or fathers. They can work, and girls can go to school and even university. But there's a growing feeling amongst women's rights groups that these freedoms are again under threat. A new wave of privately run madrasas, or religious schools, are opening across the country. The most controversial of these is Ashraf ul-Madaris in Kunduz, with 6,000 girls studying there full-time. Our cameras have been given unprecedented access to film inside this madrasa, to meet with the girls and their families, and to question the men behind it. The madrasa is attached to the central mosque in Kunduz and was founded by 2 senior clerics. Girls come here solely to study the Qur'an and the teachings of the Prophet Muhammad. اسم ما عایشه هست، ولد علی مردان و فعلا در مدرسه اشرف المدارس. قرآن عظیم و شان سزای قاتل را مرگ شنونده. اسم ما اسماست. هدفی آمدن ما به مدرسه یادگیری قرآن و یادگیری شریعت و شریعت اسلامی را. الله به کسی الله بخواه فرزند میته، به کسی بخواه نمیته، به کسی دختر میته، به کسی کی میته، بچه میته، یک کسی را نازا میسازه. اسمم وحیده بنت جان آقا. 12 شعبه حفظ است. قرآن کریم حفظ. درست است؟ حقوق الوالدین، پس نافرمانی والدین چی هست؟ گناه بزرگ. ها، مگر گفتیم در صورتی که پدر و مادر ما را به بیراحت دعوت بده، به کار خلاف، به بی‌نمازی، به بی‌حجابی، از پدر و مادر فرمان نبریم. او پدر و مادری پیدا شده که به حجاب باش، دختر شده که به حجاب باش، پس دو تا فرمان با هم در تضاد قرار گرفت نگرفت. یکی فرمانی الله، دیگری فرمانی چی؟ مخلوق. حالا فرمانی کی مقدم است؟ الله رب العزت. All the girls have different reasons for enrolling at the madrasa. 21-year-old Aisha has been studying here since it opened in 2009. It was her late father's wish that she and her sisters should come here. در یک جهالیت قرار داشتم، حتی اینکه لباسایی که فعلا دخترها استفاده میکردن من هم استفاده میکردم، چون معلومات درباره اسلامی نداشتم که حجاب الله تبارک و تعالی فرض کرده به چی اندازه. چون این حجاب نه فرض، نه مدرسه با ما فرض کرده، نه مولوی فرض کرده، بلکه حجاب الله تبارک و تعالی فرض کرده. Aisha wants to be a doctor, but gave up state school to concentrate on Islamic learning. میخوانند بچه دخترها در صورت اجازه هست که همراه بچه مختلط نباشد، وظیفه گرفتن، چون شریعت اجازه نداده، الله برشان اجازه نداده که به خاطر از اینکه زن نه وزیر شده میتونه، نه پادشاه شده میتونه و نه در دفاتر کار کرده میتونه. Before this madrasa opened, Aisha was taught at home by one of the leaders of the central Takrastan mosque, Abdul Khalik.
Abdul is now the principal of Ashraful Madaris. He runs it with his cousin Sirajuddin Obedi. کسی آمد از ما برای در بخش دخترها و خواهرایش میخواستن که برشان قرآن و بخش تعلیمات دینی را برشان بودیم. به همراه از اونها تقریبا مدت 1 سال در فامیلی از اونها بر بالای دخترها وقتی که کار میکردیم و نیازی مردم جامعه ما خصوصا از بخش دخترها را وقتی که دیدیم در بخش دینی ضعف و کمیشه. Female students are separated from their male teachers, who either sit in a cubicle or behind a curtain. دنیای غربی پدر و مادر وقتی که بزرگ می شود مسن می شود، مادر و پدر گرفته ازش گرفته داخل زنبیل انداخته برده به کجا می اندازه؟ به خانه سالمندان. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمودن وقتی که یک زن که یک مرد نامحرم یک جا خلوت میکنه سومی شیطان هست. Abdul Khalik accepts that the barriers between female students and male teachers reduces the effectiveness of teaching. تعلیم بالمشاهده تأثیر 100% داره و وقتی که اگر مشاهده نمیشه و تأثیراتش در 70% و 60% و از 50 بالا میآید. این ما میدانیم، ولی بحثی نکته ایش است که اگر بالمشاهده استازی مرد یک جنس با جنس مخالف دیگر وقتی که بالمشاهده شود حتمی شیطان است و حرکات ها و غرایز انسانی هست. There are now 1,300 unregistered madrasas in Afghanistan where the children are given only religious teaching. This is increasing concern amongst those involved in mainstream education. Nadia Asifi is the local government chief of women's affairs in Kunduz province. و حدیث شریف از حضرت محمد صلی الله و آله و سلام است که میگویند آموختن علم و دانش بر مرد و زن مسلمان فرض است، چه در مکتب باشه چه در مدارس دینی باشه. در مدارس تخارستان هم که ما شما میبینیم کتابای دینی و اسلامی تدریس میگه. در مکتب با وجودی که مضامین دینی تدریس میشه، در پالی از مضامین الجبر، ریاضیات، ساینس و جامعه شناسی و بعضی مضامین دیگر هم اضافه تر است که میآموزند. اما در مدارس دینی که ما زیادتر میکنیم کلش مختص به مضامین دینی و اسلامی است. But supporters of the madrasas see nothing wrong with focusing only on Islam. Asma's father is a mullah and she joined Ashraful Madaris when it first opened. This is her final year. الحمدلله چون که فامیل ما پدرم است الحمدلله یک آدمی عالم و آدمی بوده مجاهد. در دلش آرمانی ازی بوده که زمانی باشه دخترای ما به اسلام خدمت بکنه و قرآن یاد بگیره و در جامعه چند صحبت من حیث زن مسلمان گفته بتانه. She says women's rights and duties are clear in Islamic teaching and are misunderstood by those in the West. از نظر اسلامی زن حق انسانیت داره و زن به عنوان انسان شناخته میشه و حق زن هم در اسلام معلوم هست، حق مرد هم در اسلام معلوم هست. در چیزی مایی است که مرد آمیر هست و زن مأمور هست. زن مأمور بر شوهر است. Asma's brother-in-law is cleric Sirajuddin Obedi, co-founder of the school and a senior teacher. دقیق شوین، در اسلام به جز 3 جرم کسی کشته نمیشه. یک، قاتل، کسی را به ناحق کشته، قاتل با چی شود؟ قصاص شود. و دومین، شخصی که باید سزااً کشته شود مرتد هست. یک کسی که در یک کشور اسلامی و مسلمان الاسلام برگشته، او باید برش مهلت داده شود تا 3 روز تفهیم شود، کدام شک و شبهاتی داره برش تفهیم شود و بعد از 3 روز اگر توبه نکرد باید حکومت اسلامی فرمان صادر کنه، باید به دار آویخته شود. و سومین کسی کشته میشه و او زانی است. او وقت باید محکمه اسلامی باید فیصله به چی بکنه؟ سنگسار اینها.
البته مردی جوانی بدون زندار نینه، بدون زن اگه دست به چنین اعمالی بزنن یا دختری جوان سزایش وقتی که ثابت شوند دوره هست، تازیانه هست، باید زده شوند. Sirajuddin Obadi has 5 children of his own. He recently took one of the students at the madrasa as his second wife. و من مسئولیت نظامت اجاره به دوش دارم و مدیریت مدرسه به دوش مولانا عبدالخالق صاحب است و مسئله نظامت و تعلیم و ترتیب تنظیمی صنوف درسی مربوطی من میشه که این مدرسه جامعه اشرف المدارس است. انضباط خود دخترها میشیند، دخترایی که میان تازه وارد میشن یک تلاشی و بازرسی میکنن باز میرن. وقتی که مدرسه شروع میشه از ساعت 6:30 صبح شروع میشه تا عصر 4:30 ادامه داره. Sirajuddin cannot show us around when the girls are there. The male teachers and female pupils are not allowed to see one another at any time. ما باز از این خالگاه ها استفاده کردیم. بله این هم به شکل یک صنف جور کردیم. چون کمبود صنف داشتیم، جا کم داشتیم و امکانات کم، به این خاطر چونی برای ما اساسی و کمی که اقتصادی تمام شد. این غرفه درجه ایجاد شده. غرفه به خاطر رفع نیاز خود شاگردای مدرسه از اینکه طرف برن به دکانا و از مدرسه برن برای درس جا خلل وارد شوه، بنان برای رفع نیازهای ضرورت‌های اولیه میجا خود مدرسه خودشان در اینجا غرفه دارن از اینجا. Ashraful Madaris has proved so popular, the men behind it have now opened 13 smaller associated madrasas in the province. Across the various sites, they teach 4,000 full-time female students over the age of 11. Back at the main site, young girls and boys learn Iqra, memorizing the Qur'an well away from the older girls. Even at this age, they do not study together, and at 11, the boys go to a separate madrasa. There are 2,000 young girls here learning Iqra, but there's no room for mathematics, science, or languages. A little Arabic grammar is taught, but that's to help the girls understand the Qur'an. Twelve-year-old Wahida has just joined the senior girls at the madrasa. From a middle-class family, her 6 older brothers and sisters have all attended Ashraful Madaris. میخوایم وقت کردن شدم حافظ قرآن با عمل شوم که تنها آرزوی من نیست، این آرزوی تمام دخترای مسلمان است که قرآن یاد بگیرند. چقدر حفظ کرده قرآن شریف؟ 26 باره، 4 باره ماند به خلاصی. چی آموختی از اشرف المدارس؟ اخلاق محمدی را، احترام به کلانا را، شفقت از خود باشه دوا. وقتی که در خود شفقت کنی خودت هم احترام میکنن که حجاب فرض است. یعنی تا هنوز شما تانستین که کسایی که تبلیغ میگیرین بیان به اینجا درس بخونن، تا هنوز کسی را آورده تانستین داخل اینجا درس بخونن؟ بله 2 نفر آوردیم. جامعه نام خدای جامعه است که دیگه فقط جنگ انداخته میگردن به کار شدی. از قشلاق کردن باز قریه جا گپ است. Tina Azimi was brought up very differently from many of the girls of the madrasa. Her mother Zagul is a teacher and her 4 sisters went to state school. Tina is now at university and wants to join the army. She knows many of the madrasa girls. They used to attend the same state school as her. همین کسایی که اینجا پوش و سیاستن بخیر آل اونا را زاغ سیاه میگن، اما یک ایجاب دیگر هم در روی میندازه در حالی که این در شریعت کس که خود خفک بسازی. پیش از اینکه مدرسه ایجاد شوه خودشان به اکثریت میگشت که نمیفتید امید افغانستان از یک فرهنگ داره، یک دیگه یار فهمیده نمیشد. وقتی مدرسه رفتن
به ظاهر مسلمان شدن و به ما مسلمانی را فهماندن و با بسان یک چند وقت بعد دیدیم که وقتی کمی مغزشان خراب میشه در مدرسه قسمی است که چند وقت رفتی باز کمی دیونا رقم میشی. ولی بدبختی دیگه است که دخترها را مثلا میگه که مکتب نخوان، فقط همین مدرسه بس است. و مدرسه درست است، رای شریعت یاد میده، قرآن یاد میده، تعلیم الاسلام یاد میده. در کنار اینا بعضی مسائل دیگه است که فکر اینا رو کور نگه میداره، بی سواد نگه میداره. Friends of the Azimi family have taken their children out of the madrasa when they've seen how much they were changing. چی؟ قطعی جان او هم رفته بودم و کلانش؟ بعد دیگه وقتی 8 ماه میگه در مدرسه ماندم، کاری کی شد میگه امی دختره میگه در خانه میگه تو با حجاب بگرد، خوارشه در خانه. داخل خانه خب آدم باید آزاد باشه. اینجا خود دیگه نامحرمی وجود نداره، برادر محرم است، پدر محرم است. دیگه نزدیک به 8 ماه شد مگه مادر دیگه کار نری. اگه کار رفتی من تر انتحاری میکنم. زن حق نداره بیرون برای. دیدم که میگه بچه‌م از دست میره، گفتم میگه برای بس. دیگه سربلند گفتم که هوش کنی که بچه را نمونی. کتابای را میخونه که دلشان از زندگی سیاه میشه، دلشان از تمام چیز سیاه میشه. 3 دهه جنگ، بدبختی، فرار، گریز، دهه ماندگی در 4م به دین دست دادن. چرا در وطن ما؟ چرا در سر دخترای ما؟ چرا در سر بچه های ما؟ از برای خدا تا چه وقت؟ The teachings of Ashraf ul-Madaris are applied well beyond the madrasa walls. This is particularly true at Aisha's brother's house, where the whole idea of this madrasa started. دیگه قبلگاه مولای صاحب عبدالخالق دیگه در خانه تلبیست که نمی اولادای ما تو درس بده. تماما احکام اسلامی، احکام روزه، احکام نماز تماما آگاهی دارم. حالی که الله تبارک و تعالی پیشن که پیرو لباسم درست نبود که شاید پتنو هم در تن خود داشتم چون آگاهی از اسلام نداشتم. صبح که وقت خیسته نمازشان خوانده است، پاکی صفاییشان میکنه، دیگه خدمت مادرم میکنه. بعد از دیگه از مادر اجازه گرفته طرف مدرسه میره. There is no television and music is not allowed. Evenings are spent with Aisha teaching the rest of her family what she's learned at the madrasa. دیگه الحمدلله این کتابا رو میبینید تمامش این زمین از همه از کتابای دینی هستند. Abdul Zair's 4-year-old son will soon go to the madrasa himself. Allah خالق است، Allah مالک است، Allah رازق است، Allah حافظ است، Allah کریم رحیم است، از الله میشه، از مخلوق. Outside the family, Abdul Zair believes men and women should be kept apart. He also expects the women in his family to wear the black hijab, worn mainly in Arabic countries, rather than the blue burqa traditionally worn in Afghanistan. خود اسلام اصلا ایجاب است. باید ایجاب، دستکش، جراب، حتی چشم معلوم نشه، چادر انداخته شود جولی. چادری خود نمی رسمی انانات ماندگی است می وطن. این الحمدلله که دین باشه میده انشالله پیاده شد همه با ایجاب میشن. این ایجاب خودش در اسلام بهترین چیز است. At 12 years old, Wahida attends the madrasa from 6 in the morning until 4:30 in the afternoon every day and has stopped going to state school. مکتب و 3 سال شده نرفتیم. مکتب خوش داری مدرسه را؟ در مکتب کتابا ای در مرسه که هستم در دنیا بدن میخرم در آخرت. مکتب که هستن و در دنیا و در آخرت هیچ کار نمیایم. Wahida's parents are pleased with the way her behavior has improved. با وجود اولادام دیگه در ضمن باز خصوصا وقتی که یا شامل مدرسه شدن و درس میخوانن از نگاه فکریشان هم از نگاه روحیشان 100% تغییرات در وجودشان آمده.
احترام پدر و مادر فوق‌العاده دارن و با وجودی که تقریبا 11 ساعت یا 12 ساعت در مدرسه اشرف المدارس یا درس میخوانن، بعدا هم که میان همکار هستن، همراه مادرش، همراه خواهرش. کارهای خانه را میکنه، کلانش دیگ میکنه، این جمع جارو کل کار میکنه. After 10 hours at the madrasa and her household chores, she can finally relax and play with her friend and little sister. There are few other diversions in her life now. و شخصا خودشم اینطور چی نداره که به حساب هتل‌ها و به حساب محافلی که ساز و سرود باشه و محافلی که رقص و پایکوبی و گپا باشه. از این گپا در طول 2-3 سال مکمل پای خدا گرفته بود. Now married, Asma lives in Kunduz with her husband and his family. که ما و شما شاهد و حاضر برنامه‌های غرب و فرهنگ غرب هستیم که زنها مشغول کارهای بسیار سخت و شاقه هستند به عنوان از اینکه حقشان با مرد مساوی است. زنها هم رزق و روزی خودشان، نفقه خودشان پیدا میکنن. زنهای مسلمان الله جل جلاله میگه اینا آرام و آسوده در خانهشان باشن، از نفقه شوهر استفاده بکنن. Asma now teaches at Ashraf ul Madaris. She wants to become a mullah, and she's keen to recruit others to the madrasa's interpretation of Islam. سو پایکوبی مطلقاً حرام است برای یک زنی مسلمان باشه یا اینکه مرد باشه. شنیدن موسیقی و به همراه از اونها بعضی از خواندن میگه چیزی که به انسان تحریک به شهوات نفسانی میکنه. از نظر اسلام تا جایی که ما مطالعه در اسلام داریم مطلقاً حرام و ناجایز است برای زنهای مسلمان. Some more moderate Afghanis are becoming increasingly concerned over what they see as the extreme ideology being taught in these private girls' madrasas. But, they say, speaking out is not advised. You will put yourself and everybody that is talking about this in such a danger. They can kill you because of things like this, easily. The Ashraf ul Madaris Madrasa has 14 branches for girls across Kunduz province, most in the city itself. But its clerics want to expand across the whole of Afghanistan, and every ceremony or gathering is a chance to spread the word. ولسوالی انگقله یک دستاربندی است. تقریبا در حدودی چند نفر از بچه‌های مسلمان حافظ قرآن شدن، حفظ قرآن کردن به خاطر فراغتی از آنها. This time, Abdul and Sirajuddin are travelling out of the city and into the countryside. Territory almost entirely controlled by the Taliban. دروازه کم میگم. دروازه کم. دروازه کم. ورما؟ پیراش هست رانه؟ Many hundreds have come. The women are in a separate compound where we're not allowed to film.
Sirajuddin Obadi hopes to encourage more of the villagers to send their children to study at their madrasas. فرزندانتان در اعماق قلب فرزندانتان محبت رسول الله جای بده تا جایی که کار در گلونش مانده شد بگید الله الله. بیان وظیفه بعد از اینکه فرزند مسلمان قرآن را فرا میگیرد، پدر مسلمان وقتی که قرآن را فرا میگیرد، ارباب مسلمان وقتی که قرآن را فرا میگیرد، رئیس جمهور مسلمان وقتی که قرآن را فرا میگیرد، بعد از آن بر دیگران میرساند و سپس این را نشر بکند، انتشارش بده از طریق رسانه ها، از طریق قلم، از طریق زبان، از طریق بلندگوها، لاسپیکرها، رادیوها، تلویزیونها، از طریق ایجاد مدارس و خانه هایی که درس قرآن میشوند، این را بر مردم پخش میکند و نشر میرساند. But there are voices fighting against what they see as a tide of fundamentalism. 200 miles away in Kabul, women have come from all over Afghanistan to this conference to protect women's rights. MP Fawzia Kufi was appointed the first female deputy speaker of the Afghan parliament in 2005. It was a huge change, of course, for women, not only for women who were in the parliament, but for women that the women parliamentarians' decision made an impact. So it was an extraordinary moment, especially after 33 years of conflict. Now they fear that they will lose the rights they fought for decades, and that the growth of private Islamic madrasas for girls is becoming a major threat. As we have seen during Taliban time, their interpretation of Islam is absolutely different from mine as a Muslim woman, for instance, when it comes to girls' education. Any other school or madrasa need to be controlled, need to be if they're not responsible, if they're not reporting, they have to be closed down. Afghanistan was not always like this. In the 60s and 70s, women in Kabul wore Western clothes. The traditional Afghani blue burqa was a matter of choice. Women gained the vote and began to enter politics, and elementary education, even in rural areas, was standard. Today, the picture is very different. Around a third of officially registered schools across the country do cater for girls and teach a range of subjects. But these schools are regularly targeted by the Taliban and other armed groups. Teachers and pupils are attacked and killed, buildings bombed or burned down. In the name of kind Allah, my father is a carpenter. Our carpenter is Afghanistan. Your pen is read. The teacher is very nice. Here at the Nahar Toop School in Mazar-e Sharif, there are around 1,000 girls and boys. From the age of 12, girls are taught in separate classes. روزانه یا 6 مضمون یا 5 ساعت هستن، صنف 6 است 5 ساعت است، 5 مضمون میخوانند که از 12 الی 4 نیم تایم است. 45 دقیقه تنظیم کردیم ساعت را و در هر هفته 2 ساعت یا قرآن شریف میخوانند، 5 ساعت ریاضی میخوانند، 5 ساعت دری، 5 ساعت پشتو. أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. در مکتب که مردهای نامحرم میآید، روها باز است، حلقه پایان است، چون اسلام اجازه نداده. دخترای مدرسه را مراعات میکنه الحمدلله. و دیگه آمدیم سر از که مزاحای بیجا که امرای بعضی استادا میشه مردها هست، الحمدلله دخترای مدرسه را مراعات میکنه چون اسلام اجازه نداده. چرا کارایی که میکنه و آمدیم سر از که چون شیطان است نه. Back at Ashraful Madaris in Kunduz, the older girls are being trained to teach the younger students and work in the smaller branches of the madrasa. استاذا دیگه الحاقی که داریم، یک استاد مرد به عنوان از معلمین قرآن برای ترجمه و ذهن سازی و اصلاح سازی وجه میرن صبحی اکثر کار میکنه. برن دخترایی که با ما صنفای بالا را میخونه، امیو باز میره به او دیگه الحاقی ها صنفای پایین درس میده. عمله هست سوزکی هست که خود در انتقال میده، در حدود 120 استاد خود دخترها هست.
و استادای مرد در حدود 35 تا است. The clerics make frequent visits to every branch of the madrasa across Kunduz province. Abdul Khalik is responsible for the financial side of the operation. The wage bill adds up to thousands of dollars a month for the 155 teachers he employs. در جاهای مختلف اگر امام جمعه هستن و یا اینکه مسجدها دارن و یا اینکه یک درآمدی اولی دارن، برای از اونها 2,500 تا 3,000 و بعضی استادای ما که هیچ درآمدی دیگه نداره در مجموع در مدرسه زندگی میکنه، برای از اونها تا 9,000 برشان معاش داریم. امی ایجاد هم تو مدرسه را یک چیز میتن سیاسی برش میتن، همچون موضوعات برای اینا درس میتن و حتی پول از بعضی همچون گروپ ها مثل طالبا اینا برای اینا کمک میشه. چه هست؟ واقعیت خو اصلا نداره. اهداف کسایی که همچون توطیه را اندازی میکنن، اهدافشان به خاطر یک نسبی حجاب و یک نسبی زندگی اسلامی که در وجود دختران مسلمان می آید، تقاضای از اونایی است که امی پروسه را خنثی بکنه و جامعه اسلامی را بدنام بکنه به نامهای مختلف و به تاپه‌های مختلف. On the outskirts of the city, Abdul Khalik is visiting the most recent school they've opened in Kunduz. He insists there was no outside funding involved. بله، اینمی جامعه حفصه الحاقه اول جامعه الصالحات، بخش جامعه اشرف المدارس ایناسیش است. طریق خریده شدن ازی است که خود دخترها در مرحله اولی زیور آلات و مسائلی بعضی طلا و انگشتر و گوشواره و چیزها را با هم جمع کردم. فاصله داره، حالی میریم میبینیم جاهایی که استادان میشینن و درس میدهن، جای از اینها جدا میباشه و جای دخترها جدا. و اینی الحمدلله فعلا استاد ما 6 تا پرده هست، ولی فعلا استاد 6 تا درس گفته ساده و طرف دختران است درس گوش گرفته ساده. تلاش ما ای است که مکمل از خود خانه ها، از خود مادرها و از خود دخترها استادای باشه، اونا بتونن که برنامه های دینیشان خودشان به شکلی به خاطر الحمدلله در مکاتب ولایت کندوز هم مکمل زنها وجود داره که درس میتیه. تنها در بخش پوهنتون ما مشکلات داریم و ایرم در فکرش هستیم که خدا اگر بکنه بخش پوهنتونی ما شکلی ساخته شود که مکمل 100% اسلامی و مطابق قرآن از خود خواهرها و مادرها استادایی باشه، اونا رو پیش بریم. باز میشه انسان‌های کنونی بعد از حضرت آدم علیه السلام میشه، ما قبل از تاریخ میشه. The Azimi family are devout Muslims themselves. Zagul's father was an imam. اسلام هیچ وقت زن در عرصه فعالیت در عرصه اجتماع در هر عرصه‌ای که باشه، وقتی که اجتماع میگیم دو اجتماع اقتصاد هست، دو اجتماع سیاست هست، دو اجتماع هر بود کاریش وجود داره. کدام مشکلی نیست به حساب در اردو رفتنش یا در دکتر شدنش یا در ژورنالیست شدنش. یک آرزو است، این آرزو هم از طریق خداوند به بنده ها داده میشه، یک آمالی است که خداوند به قلب انسان میندازه. فکر نمیکنم که اسلام عزیز ما کار با زن در اجتماع را کدام مشکلی باشه، کدام ممانعتی داشته باشه و گفته باشه که نه زن هیچ حق نداره بیرون برای. و پیشتر هم گفتم وقتی که میگفت از ابتدا میگفت زمان رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگفت که Zagul has ensured her daughters have a more diverse education so they can choose the career they want and play a full role in society. 19-year-old Mina wants to be a journalist. دختر که درس بده بدین یک تلاشی کنه. بعضی میگن خانم پلیس نباید باشه، همینطوره که تلاشی کنه. زیادی کس از طریق چادری میان داخل ولایت یا ولسوالی هر جا انتحاری میکنن. اگه خانم نباشه شاید او خود خانم بشماره، نه تلاشی نکنه نفهمه که انتحاری است. باز قسمی خواهم اولاد امو مدرسه‌ای میموره، امو بچه امو مدرسه‌ای میموره. جامعه نمیشه بدون زن، هیچ امکان نداره.
At university, her sister Tina mixes with students of both sexes. She refuses to wear a burqa or hijab. در رشته تاریخ میخوانم. سال اولم خلاص شد، سال دوم در حال شروع شدن است. چند نفر از صنفتان شما؟ در صنف تقریبا ما 50 نفر هستیم که از طبقه اوناس فقط خودم هستم. دیگه تمامش برادرایم از مرد هستن، از طبقه ذکور هستن. But Tina's real ambition is to join the army like her grandfather and uncles and become a general. Despite her mother's support, her father has now forbidden it. رواجی را قبول نمیکنه که بری بیرون. از این لحاظ که در افغانستان زندگی میکنم بسیار رنج میبرم، در حالی که کشورم را دوست دارم، بسیار دوست دارم. از خاطر کشورم، از خاطر آبادیش، از خاطر امید زنای رنجیده میخوایم برم جنرال شم، خودم به اثبات برسانم. من بچه تربیت شدم، باز وقتی کلان شدم با اعتماد به نفس و با آزادی ها یک دفعه که چیزی را خواستم با دوجه مرا قید ساختن، با من بسیار رنج کشیدم. چرا از اول تو آزاد مرا تربیت کردن که بعدا نماندن من با آرزویم برسم. یک دفعه تمام آزادی ها را بالای من بسته کردن، بازی مرا رنج میده. Her father feels the army would be too dangerous for his daughter. But despite her disappointment, Tina reserves her real anger for the way she believes her country is being taken over by extremists. این کشور نیمه مسلمان است. این بعد تعیین میکنه. توبه خدایم توبه. کاراشان به مسلمان نمیمونه. غیبت، دروغ، پشت دختر مردم گپ زدن، این تجاوزایی که به ضد دخترای بیچاره میشه، این نامبدی ها، این سربریدن ها، این شلاق زدن ها، این که رسم و رواجای بیجا که دختر خوش داشت نداشت در سن خورد آرسی میکنه، بسیار به ضد دخترها طبقه اوناس بسیار رنجا هست. این شما میفهمین، من میفهم. Life for women in Kabul may be a little easier. Many middle-class families move here so that women can work and their daughters can go to university without fear of reprisals. Women's rights campaigner Mahbouba Sarraj was born here. Imprisoned when the Russians invaded, she was then forced to leave the country. She felt compelled to return when she saw how women were being treated under Taliban rule. One of her greatest concerns today is the threat posed by unregistered girls' madrasas. You educate your girls, you not only tell them about, what is the Islamic laws or, the rules and regulations in Islam, but you teach them about everything else. You teach them about science, you teach them about history, you teach them about geography. But then again, Afghanistan, don't forget, is an Islamic country. When things like this, when there is, like madrasas or when there is Ashraf al-Madaris in here that they are teaching, the rules and regulations and about Islam, there is not much that you can really do and say and stand up and say, well, this is not correct, because automatically you will put yourself and everybody that is talking about this in such a danger. They can kill you because of things like this, easily. We approached a number of families who took their children out of Ashraf al-Madaris and all said they were too scared to appear on camera. Such fears make it difficult for officials to investigate who is behind these madrasas. As far as they are concerned, this is not hurting anybody, this is not doing anything to anybody, this is just teaching about Islam to the girls. But go into the community, then what they are going to be? Are they going to be the ones that they will take away the right from the rest of the women and they will not allow them to even breathe? In Kunduz, the message is being spread ever further. Every Thursday, around 2,000 older girls and women come to Ashraf al-Madaris to learn more about Islam. ببین ما پنجشنبه هم چون کلاس هایی داریم و در ضمن ازی برای دیگر خواهرها و مادرایی که از جاهای دور میان ما پنجشنبه ها یک بیان اصلاحی داریم. اصلاحی یعنی در رابطه با نماز، در رابطه با روزه، خوف خدا، آخرت، ثواب، حق والدین، حق پدر و مادر، حق همسایه صحبت میشه. نمیفهمیدیم، حالا اینجا آمدیم کلش یاد گرفتیم. دیگه شوهرش زیاد مراقبت کنه، در عروسی‌های غیر قانونی نره، موسیقی و چیزا باشه، به نامحرم نگاه نکنه
ما که تلویزیون سعی نمیکنیم یگان خبر باشه، یگان خانه خداوند که در تلویزیون نشان بده اونا رو سعی میکنیم. دیگه ای تو دراما و سریال ها رو سعی نمیکنیم، خواندن ها رو گوش نمیکنیم. دیگه خیش و قومای ما اگر در اتاق عروسی کنن، در عروسی از اون میریم، در خانه باشه میریم. Already, some of these women are taking their neighbours to task over their behaviour. غیبت میکنه، میگم غیبت نکنین، حتی چه غیبت کنین گوشت کسی که غیبت میکنه حتی گوشت برادرش که مرده و زنده هم نمیخوره. غیبت درست نیست و گفتن یک گپ دروغ درست نیست. چشموش نپیچونده سگ رقم میگم تو بال شما خواندین همین ببین بعد به رقم نخوانین، نمازاتان درست نیست. Now, the senior clerics who run the madrasa are creating a network with similarly minded groups outside Kunduz province. بعضشان مستقیم با ما ارتباط داره، بعضشان بالواسطه با ما ارتباط دارن از کادر خود کابل. ما 3-4 جای از اون مرکز که با ما ارتباط دارن، حتی برشان کتاب تهیه کردیم در خود شهر کابل، در قسمت خیرخانه، در داخل پشت قصر زرین براتون گفتم، در مزار شریف، در بغلان مرکزی، بغلان جدید، در شهر پل خمری که امسال آغاز شد. ما از هرات براتون بگویم، از قندهار براتون بگویم. در هرات همچون مدرسه است، بله که دخترام درس میخونه، بچه‌هام در خود قندهار عادلقیاس. حتی شاید فکر کنم در سر تا سر افغانستان هم یک بیداری شروع شده. Back in Kabul, activists and politicians are asking who is behind these madrasas and where the money is coming from. Many of these madrasas have foreign links or foreign influence. I think everybody knows, there is no doubt about it, that one of the countries that unfortunately support such madrasas is Pakistan, and we have been telling to the politicians in so many meetings we have had with them that supporting such madrasas where even you don't control anything out there in terms of their curricula, in terms of their money, in terms of anything, is not a threat only for Afghanistan. Yes, in short term you could produce extremism and use them in war in Afghanistan, but in long term they could be eventually a threat for your own security and for your own societal kind of structure. Fauzia Kufi believes that foreign influence is changing the culture here, further restricting women's already limited freedoms. I think it's the influence of the Middle East countries, basically more. You see it in our students. It doesn't have anything with our tradition. Traditionally, we used to wear burqa, although burqa is also sometimes being regarded as stopping women from progress. But sometimes I see hijab is also being misused in certain countries, including Afghanistan. I think that's the influence of these extremism. After years of Taliban oppression, there are now opportunities for girls in Afghanistan to go to school and university, to have a career, even to become an MP. But with madrasas like these, there is now a conflict in some girls' hearts and minds about their rights as women. پیام چیست به همسن همسال خودت، خصوصا به دخترها؟ پیام ما به دختره همسن ما باشه، دین یاد بگیرن، در مدرسه بیان خدمت دین کنن. میخوایم حافظه شوم، عالمه شوم، مفتیه شوم، خداوند اگه خواست انشالله. و یکی حافظه شوه بعداً باز تصمیم به خودش میگذارم. من تو آدارش نمیسازم، چون خودم با سواد هستم، روشن هستم. نمیخوایم چیزی که من میخوایم او همی گپ مرا تطبیق بکنه در مورد آیندهش. بعد از اینکه مکتب شد بازدهش خلاص کرد، باز نظر شخصی خودش که دکتر میشه، حقوق میخوانه یا تعلیمات دینی خود پیش میبره. و ایران میدونه که قبل از افتادن چی بوده؟ پاک بوده. دسیسه های غرب نمیفهمیدیم، مثل که فعلا برای ما در قرآن کریم واضح و آشکار شده و زود از جامعه متاثر می شدیم. 2-3 زنی به حجاب که می دیدیم فوراً ما هم به علاقه پیدا می کردیم که من باید می رقم لباس داشته باشم. اما زمانی که باز دین بفهمی، عزت دینی را بفهمی، باز خوشی تو میایه که کاش که امو زنها مثل تو باشن. حالا یگانه هدف من است که دعوت بدهم به اندازه که خواهرای ما به قسم من نمیفهمیدن، آنها را بفهمانم
5 وقت نمازشان، یکی احکام نماز است، روزه هست، احکام زندگی است، احکام یک خانمی که شوهر میکنن. But for many young Afghan women, this conservative outlook is suffocating. چی که دختر هستم در اجتماع زندگی میکنم که بسیار برام محدود است. شاید به دیگران موفق معلوم شدم مگر من پیش خودش هستم چون به آرزویم نرسیدم. اینقدر زندگی برام تنگ است که فکر میکنم برای نمیمانم تا آخر به آرزویم برسم، یک جنرال شو. به کلی به اثبات برسانم که میتونم. دخترها تمامی ضعیف نیست، دخترها تمامش وقتی بیرون میبراین خراب نیستن، همگی یک رقم نیست. Women may have regained some of their rights, including the right to an education and the chance to take part in public life. But the madrasas dismiss these principles as the result of Western influence in direct conflict with Islam. It's a battle they're determined to win. سرزمینی مردم انقلابی بوده، سرزمینی مردمایی بوده که بر اسلام جان دادن، خون دادن. ان شاء الله خونی از او پایمال نخواهد شد. میتونم که در خود ولایت کندوز نه، در سطح مکمل افغانستان دنیای خارج و دنیای کفر امریکا با او نظریات پوچی که آمده که همگش خونسا میشه و پیروزی از آنی مسلمان ها میشه. اینمی احساس و اینمی علمیت و چیزی که الله تعالی برای ما داده برکتی مدرسه بوده و الله جل جلاله بعد از این هم برای ما نصیب بکنه.